خب یه ویدیو کوتاه میخوام بگیرم راجع به اینکه آیا از این مانیتورهای بزرگ بگیریم یا نه. اینا رو فکر میکنم بهش میگن اولترا واید یا یه همچین چیزی. من یه لپتاپ رو به این وضع کردم و خب چون کارم برنامه نویسی فرانت اند کار میکنم، اصولا این طرف کد رو باز میکنم، این طرفم در واقع چک میکنم کارمو. ولی مشکل اصلی اینجاست که ارتفاع این صفحه خیلی کوتاه، خیلی کمه. من همیشه یه دونه یا دو تا مانیتور بزرگ داشتم، یه دونه 34 اینچ و یه دونه 32 اینچ به سایز در واقع 4:3 و یه دونه اولترا واید 32 داشتم اینجا. حالا سعی میکنم عکسش رو شیر کنم توی تصویر بذارم پایین، عکس ستاپ قبلیمو تا ببینید که چجوری کار میکردم. این ارتفاع بلند برای کد نوشتن و اینا خیلی خوب بود، هرچند که یه مانیتور عمودی هم داشتم ولی بیشتر فیگور بوده و واقعا بس کردن یه لپتاپ 3 تا مانیتور خودش یه کارت گرافیک اکسترنال میخواد. اما حالا بدی این چیه؟ خیلی کوتاه بگم و تموم بشه ویدیو. این که خیلی کوتاهه، یعنی شما 2 تا مانیتور کوچیک دارید عملاً و این واید بودنش به هیچ دردی نمیخوره. بر همین تصمیم گرفتم برم یه مانیتور 32 اینچ بزرگ دیگه هم بگیرم و مانیتور قبلی من بیارم و 2 تا سویچ کنم کنار هم. بعد اینکه ستاپ عوض کردم هم بهتون نشون میدم چیکار کردم. اون موقع تصویرها بلندتر میشه، بزرگتر میشه و میتونی مانیتور بزرگتری داری. حالا کرو بودنش شاید به اندازه این کامل نباشه، چون اونا کروشون فکر میکنم 1000 و اینا 1500، یا حالا شاید برعکس میگم، نمیدونم کدومش، ولی فکر میکنم این کرو بودنش از اون بیشتره. برصد یه خوبیایی داره، بدیایی داره. با یه پورت ساده USB-C یا یه دونه HDMI یا دیسپلی پورت راحت میتونید تصویر بگیرید. من اینجا تصویر رو میارم جلو، ببینید کیفیتش خیلی خوبه. نمیخوام از پروژه و اینا عکس بذارم، برای همین فقط مثلا فکر کنید من برم مثلا وب استور نگاه کنید، نوشته ها و اینا همه چی عالیه، اما خب تصویری که میبینید اینقدر دیگه کوچیکه، برای هر کاری کوچیکه. و من الان تصویر رو دارم از طریق این میارم، یعنی یه دونه فکر کنم W125 که میتونه تصویر بیاره. ولی خب به طور مثال بهتون بگم این که مال خود لنوو بوده اصلا ساپورت نمیکردش، کینگ پد کار نمیکرد و نتونست اینو ساپورت بکنه. یه چیزی میخواید که بتونه 4K رو براتون بیاره. رزولوشن این البته بگم این سری گیمینگ این مانیتور نیستش و سری ببینیم چقدر ما تصویر داده اینجا. اوکی، اما الان رو مانیتوری خب 5120 در 144. ولی خب این فکر میکنم هرسی که با میده حد اکثرش 120 باشه، بالاتر نمیبره برای ما. ادوانس دیسپلی 60 میتونیم تا 120 هم بریم، ولی نمیدونم ساپورت میکنه حتی این مانیتورمون یا نه. یعنی مانیتور که ساپورت میکنه ولی نمیدونم خب دیوایس هم ساپورتش نمیکنه. اینجوریه که میتره که مانیتورتون دیدین تو برمیگرده، چون فکر میکنم ریورت داریم برمیگرده، ولی کلن حواستون باشه وقتی یه چیزی رو میگیرید اینطوری. بله برگشت، متوجه شد که ساپورت نمیکنه و برگشت. با اینکه این دیوایس خودش فکر میکنم حدود $200 پولشه یا حالا 100 خورده دلار پولشه، ولی نمیتونه ساپورت بکنه یه چیز 120 هرتزی رو با این ابعاد. حواستون باشه که واقعا برای گرفتن این به احتیاج به یه کارت گرافیک یا نمیدونم یه لپتاپ چیز دارین. دلیلش اینکه من اینو مستقیم به این بحث نکردم به خاطر اینکه دیوایس های دیگه هم احتیاج دارم ازشون استفاده بکنم. و در ضمن من یه سویچ دارم اونجا که پی سی من بتونم باهاش سویچ بکنم، مثلا مجبورم که اینا رو همه رو ببرم روی اون از اون بیارمشون.
با این سویچش بکنم. این اوکی. روز خوبی داشته باشین. خیلی توضیح خاصی راجع به مانیتور ندارم بدم، فقط اگر که کارتون برنامه نویسیه، با این که برای دید و اینا خیلی خوبه، اما فقط برای برنامه نویسی خوب نیست. خب حالا اون کاری که گفتم رو کردم. میبینید 2 این چنده؟ 32 32 گذاشتم. کربم هستش. اینجوری یه ارتفاع خیلی بلندتری دارم. کد و اینا راحت تر خونده میشه. این برم باز دوباره یه مانیتور دیگه دارم، همون قدری که میخواستم. در ضمن این که از اینجا تا اینجا به جای 49 اینچ الان فکر میکنم، حالا من ریاضیشو نمیدونم، ولی حدود 60 اینچ میشه فکر میکنم. 60 حالا 64 اینچ هم نشه. فترشو نمیدونم چی حساب میکنم. بای تصویر رو میبینید بزرگتره و در ضمن خرجش هم خیلی کمتره. خب اینو که داشتم آردی، اینم که گرفتم تقریبا نصف اون مانیتور حدود فکر میکنم $900 پولش بود، این نصفش شد. 4K هم هستش و 3000 و خورده ای در بذاریم چندن اینا رزولوشن هاشون. اوکی این بشه اومد. اوکی همونجور که میبینید رزولوشن به ما میده. نه این رو باز دوباره ما رفتیم سر مانیتور. اوکی اینا 3840 در 2160. اینم باز همین و از عملا میبینید من حتی رزولوشن بالاتری هم گرفتم. این خط هم میخواد این وسط باشه. همونجوری گفتم من گیم نمیزنم، برای همین اصلا برام مهم نیستش که این خط این وسط باشه. با تشکر از اینکه ویدیو رو دیدین. امیدوارم توی تصمیم‌های بعدیتون برای انتخاب مانیتور مناسب برای کارتون کمکی کرده باشه.